عقلی که سبب تاریکی زندگی من و شما بشود، قدمی که سبب تاریکی و بی‌آبرویی زندگی ما و شما بشود، بذل و بخششی که سبب تاریکی نه تنها وجود خودت، خانواده خودت، بلکه جامعه خودت بشود. خیلی بذل و بخشش ها سبب تاریکی می شود. نه هر بذل و بخششی دنیا رو روشن می کند، نه هر پول خرج کردنی دنیا رو روشن می کند، نه هر سخاوتی دنیا رو روشن می کند. خیلی از سخاوت ها دنیا رو تاریک می کند، درون انسان رو تاریک می کند، خانواده انسان رو تاریک می کند. پس اونهایی که نعمتهای خدا را از مسیر منحرف می کنند، در حقیقت هم به خودشون و هم به خانواده خودشون و هم به نسل آینده و هم به جامعه خودشون و هم به خدا و نعمتهای خدا بی توجه بودند. پس دیگه انتظار توجه خداوند به خودشون در طول زندگی نداشته باشند. خداوند اتمام حجت کرده، روشنایی را به اوج رسانده و تعریف و تمجید کرده از روشنایی و تاریکی رو بیان کرده و اسباب تاریکی و تاریک شدن بیان کرده و برای هر کدوم قیمت گذاشته. برای روشنایی و روشنایی پسندی و برای تاریکی. و نفس و ما سواها فالهمها فجورها و تقواها قد افلح من زکاها و قد خاب من دساها کلا بران علی قلوبهم. اونهایی که دلهایشان را تاریک کردند با نکته های سیاه معصیت، امید روشنایی نداشته باشند. اونهایی که پنجره های دلهاشون رو بستن که نور هدایت و خورشید نبوت بر اون نتابد، انتظاری نداشته باشند که نوری از جای دیگر بتابد، چون دولنگه پنجره را که بر دلشان میتابید نور هدایت بستند. خداوند که روشنایی هدایت را دریغ نمی کند، همینطوری که اشعه خورشید را دریغ نمی کند. چرا کافر و مسلمان به وجود آمده؟ خورشید بر همه میتابد، خورشید هدایت هم بر همه تابیده، نور معرفت هم بر همه تابیده، فیوزات خداوندی هم بر همه میبارد، اما تعدادی خود را در معرض فیوزات خداوندی قرار میدهند و تعدادی خود را عقب میکشند. مجلس خیری وقتی برگزار میشود همه در جا میزنند، مجلس شری وقتی برگزار میشود همه مثل پروانه های عاشق خودشان را برای سوزاندن در اون مجلس سرازیر میکنند و مسافت های طولانی طی میکنند.